سید جون سلام صبح بخیر. بسم الله الرحمن الرحیم. حسین عزیز سلام، صبح بخیر. سلام به بینندگان محترم شبکه سه سیما، صبح شما هم بخیر باشه. ان شاءالله که روز خوب و پربرکتی داشته باشین. و به مهمان عزیزم که از استان سیستان و بلوچستان اومدن، حسین آقای ریگی، سلام عرض میکنم، صبح بخیر میگم، خیلی خوش اومدین. سلام عرض میکنم خدمت شما مجری گرامی، مخصوصا بینندگان شبکه سه سیما که این موقع صبح نشستم و برنامه رو نگاه میکنم. سلامت باشید. شما امروز یعنی صبح رسیدین تهران یا دیشب؟ من دیشب بودم، تهران بودم. آره. چه خبر احوال استان محترمتون، استان پهناورتون؟ چه خبر خوبی ازش دارید به ما بگید؟ سیستان و بلوچستان که همیشه خبرهای خوبه. آره. ولی نمیدونم چرا خبرهای بدش فقط منتقل میشه متاسفانه. اصلا اینطوری هست که انگار یه جوریه که فقط خبرهای منفیش دیده میشه. من یه مثالی همیشه دارم، میگم یه خانواده 5 نفرن که پسر بزرگ پزشک، دختر بعدی مهندس، یکی خلبان، یکی معلم، یه کوچولو نادونی دارن که مثلا حالا بعضی وقتا میزنه سنگ میزنه، شیشه میشکنه، مثلا یه جلوی آبرا رو میگیره. بعد یه نفرم هست مثلا هی میاد از اینجا خبر فقط تنظیم میکنه، آقا میبینی این محله این پسره رو داره. من همیشه این مثال رو برای سیستان بلوچستان میزنم. خب ما بابا یه عالمه آدم سرشناس داریم، بعد خب این تصویر میری بیرون تو رسانه ها. بله. بعد میگن که از این محل رد نشیم، اینجا یه پسر نادونی هست که اگر رد بشیم اونجا ما رو کتک میزنه. اینا راست میگی. من همیشه اینو میگم، ولی اگر ما به اون جنبه بپردازیم قطعا این جنبه هم جزء واقعیت‌های زندگی هست. همونطور که تو همه جای دیگه ای ممکنه خبر ناگوار ما هیچ جای دنیا مخصوصا بحث اگه مرزی باشه، هیچ جای دنیا نمیتونیم بگیم ایدئال ترین نقطه مرزی رو داریم. شاید یکی دو تا نقطه در کل جهان باشه که اون هم قطعا تنشایی وجود داره، ولی اون تنشه شاید رسانه‌ای نمیشه. پس این واقعیت مرزه. ولی چقدر قشنگه که ما راجب اون پزشک، راجب اون معلم، راجب اون سفیر، راجب اونها فیلم بسازیم، کار بکنیم، رسانه‌ایش بکنیم. حالا اون نادونه رو هم اگه مثلا حالا یه پسر بچه شیطونی هم هستش که داره یه کارایی میکنه، هم خب اونم به تصویر میدونی. آره، میخوام بگم که بیان حقیقت درباره یه قوم محترمی مثل اهالی سیستان و بلوچستان، قوم محترمی مثل ریگی، یه ذره درک، یه ذره فراست میخواد که آدم یعنی درست اظهار نظر بکنه، بعدن سوء تفاهم درست نکنه. و اینکه من هم استان قشنگتون اومدم، همه شهراشو نه ولی بعضیش سر زدم. و الان هم مثلا نوید برانزه‌ای توی توییترش مثلا داره عکس محصولات کشاورزی میذاره، دل آدم میره. من واقعا شاید تا چند وقت پیش اصلا فکر نمی‌کردم که تو سیستان و بلوچستان همچین محصولاتی ممکنه که عمل بیاد. درسته. این تصویرها واقعا دیده نشده. آقای تقامی نژاد که همه میشناسیم، یکی از موسفیدای سینمای مستند هستن، ایشون سیستان بلوچستان رو تعبیر کردن به بهشت مستندسازان. آفرین. یعنی ما اگر یک مستندساز دوربینش رو از شمال استان روشن بکنه تا جنوب استان، من فکر می‌کنم حداقل 2-3 سال طول میکشه تا بخواد کل جاذبه‌های گردشگری، طبیعی و مردم شناسی رو بخواد به تصویر بکشه. خودت هم که مستندسازی. من خب حرفه اصلی مستندساز هست که خدا رو شکر این لطفیه که خدا در حق من کرده که این حالا نمیشه گفت اسمش هنر، این کارو من بلدم و دارم بهش افتخار میکنم که زنده باد زبان مردم سیستان. خیلی عالی. حسین آقای ریگی، یه قدری راجع به قوم محترم ریگی اصلا صحبت بکنیم. اونجا یه بولواری دیدم شهدای ریگی یا شهید ریگی. آره بله، ما در چابهار یک بولواری داریم به نام شهید حسین ریگی. هم نام شما؟ هم نام منم هستم. بله، ما شهید ناصر ریگی یه بولواری داریم، شهید ناصر ریگی که جزو سفیرمون در افغانستان بود که ایشون شهید شده. که فیلمی هم راجبشون ساخته شده اینا. بله ما 2 تا به قولی شهید بزرگوار، 2 تا که نه خیلی، من پسرم شهید شده، شریف ریگی و بله سرشناساشون اینا هست. من راجب ریگی من فکر می‌کنم یه صحبتی بکنم. من معمولا سرچ می‌کنم، قراره یه جایی صحبت بکنم، نقد بکنم، سرچ می‌کنم. این چیزو یاد بگیریم. اگر سرچ کردن راجب یه چیزی که می‌خوام راجبش صحبت بکنیم خیلی خوبه. شما که خودت از قوم محترم ریگی هستی، باز جستجو کردی راجبش؟ بله قطعا همینجوریه، چون هر روزی خبر جدید، هر روز اطلاعات جدیدی که مثلا من خیلی جالبه یه آمار یه نامه‌ای پیدا شده که این نامه رو کریم خان زند به میر احمد خان ریگی زده در زمان به قولی حالا فرمانروایی کریم خان. میخوام بگم که
اون موقع طایفه ریگی تازه نامه‌نگاری بوده با طایفه ریگی و ریگی برمیگرده به سالها قبل. خیلی خدمتتون جناب آقای حسینی عرض کنم که طایفه ریگی بیش از 300,000 نفر جمعیت داره. ماشاءالله. یعنی من میتونم به جرئت بگم جزو بزرگترین طایفه تک فامیل ایرانه ریگی، که افغانستان، پاکستان و جنوب شرق ایران رو توی مناطق زندگی میکنن، بخشی از کرمان، بخشی از هرمزگان و خراسان جنوبی زندگی میکنن. یعنی یک طایفه بزرگه، یک طایفه با پیشینه خیلی قوی. ما ریگی ها بیشتر توی لادیز، یعنی اون جایگاه اصلیشون توی لادیز بوده که اصلا حالا اومدن اونجا از دانشگاه میسه، الان نام دانشگاهشو نوشتم، از یک دانشگاهی که راجع به بحث باستانشناسی اومدن. ما اونجا یعنی پیشینه 100,000 سال قدمت زندگی داره، یعنی به عصر یخبندان میرسه زندگی در منطقه در سیستان و بلوچستان لادیز و 5-6 هزار سال قدمت حالا تمدنی داره. بله، میخوام بگم که این طایفه ریشه داره، یه طایفه ریشه دار در منطقه و سرزمین ایران هستش و این فکر نمی کنم خیلی، چون این چند وقته خیلی به من SMS زدن، پیام دادن که آقا تو راجع به اتفاقاتی که افتاد چرا تو اظهار نظر میکنی؟ بعد من به دوستان میگم آخه راجع به یه طایفه بزرگ که خودش پیشینه داره، یه تاریخ داره، باید من کوچیک و ناچیز اظهار نظر بکنم؟ واقعا راجع به این طایفه نمیشه اظهار نظر کرد، اظهار نظر بد کرد، به دلیل اینکه اگر یه بیننده ای اون اظهار نظر بد ببینه بلافاصله یه سرچ میکنه و بعد به اصل ماجرا پی میبره. خیلی بینندگان محترم، امروز یه قدری در واقع بخش واکنش سریعمون رو زودتر شروع کردیم تقدیم بکنیم که فرصت داشته باشیم درباره قوم محترم ریگی در استان پهناور و محبوب و عزیز سیستان و بلوچستان صحبت کنیم. آقای ریگی، 2 سوال دارم از خدمتون، حالا هر کدومی که حضور زنده. یکی اگه از چهره‌های سرشناس طایفه محترم ریگی کسی در ذهن شریفتون هست معرفی بفرمایید. و بعد یه ذره دوست دارم راجع به جایگاه خانم‌ها توی طایفه صحبت بکنیم که باز سوء تفاهمایی راجبش وجود داره. حالا راجب طایفه بزرگ ریگی که حالا خدمتتون عرض کردم، فقط یه مطلبی که حالا فکر می‌کنم باید بهش بپردازیم. طایفه ریگی از اون طایفه‌های دو مذهبی هستش، یعنی ما در طایفه ریگی هم اهل تسنن داریم هم اهل تشیع داریم که به شدت در کنار هم خوب زندگی میکنن، برعکس اون چیزی که شاید در خارج از استان یه تصوری وجود داره. دارن بهش دامن میزنن، حالا متاسفانه دارن بهش دامن میزنن، ولی به شدت یه اتفاق داره میفته. من خودم اصلا از خانواده وحدت هستم یه جورایی، من پدرم اهل تسنن هست و مادرم اهل تشیع. آقای ریگی اصلا میخواستم همین رو ازتون بپرسم، یعنی قشنگ ازدواج میکنن با هم، دختر پسر با هم؟ بله، ما خیلی مراودات حالا هم خانوادگی هم تجاری بین شیعه و سنی وجود داره. چه اصطلاح قشنگی به کار بردین، خانواده وحدت. من خیلی از دوستام راجع به من مثلا صحبت میکنم، میگن تو خودت زن بعضی وقتا راجع به هفته وحدت میگن تو خودت هفته وحدتی. واقعا هم همین جوریه. من و واقعا ما تو خانوادهمون اصلا صحبتی راجع به شیعه و سنی نداریم، انتخاب آزاده برای اعضای خانواده و بقیه. یعنی ما خیلی خانواده رو داریم که شیعه و سنی هستن، چه دختر دادن چه دختر گرفتن و زندگی خیلی خوبی دارن، ولی متاسفانه حالا بعضی وقتا میگم دستی تو کار هست که هم به اختلافای قومی هم مذهبی دامن بزنه. خدا رو شکر هم رسانه هامون هم شخصیت هامون حواسشون هست که چجوری اظهار نظر کنن. و اینکه میخوام بهت بگم که تو صدا و سیما یکی از خطوط اصلی و پررنگ قرمز همینه که حواسمون باشه که به قومیتی خدای نکرده توهین نشه. شما بقیه چهره‌ها، خب ما چهره‌های خیلی بزرگی داریم توی طایفه ریگی، اصلا تو سیستان و بلوچستان. فقط ریگی نیستش، یعنی ریگی بخشی از استان بزرگ سیستان و بلوچستانه. ما در طایفه ریگی خب خانم همیرا ریگی رو داریم، فکر میکنم اسمشون همه شنیده باشن. ایشون اولین فرماندار زن بلوچ بودش در ایران و الان اولین زن بلوچ به عنوان سفیر هستن در برونی.
خب این یک افتخاره برای ایران که یک زن ریگی و با فامیل ریگی از طایفه از استان بزرگ سیستان و بلوچستان سفیر هستند. ما شهید ناصر ریگی رو داریم، ارزم به حضور شما دکتر ریگی رو داریم که یکی از چشم‌پزشکان خوب مملکت هست، مهندس ریگی رو داریم، ما شهردار داریم که ریگی بوده، ما مدیر کل ریگی داشتیم. حالا من نمیخوام خیلی، چون یه اسم مدیر کل بگم اون مدیر کل دیگه ناراحت میشه. میدونید ما یه مدیر کل نداشتیم، مدیر کل‌های مختلف داشتیم. من به خاطر همین دارم فقط میگم سمت‌هایی که داشتیم. ما نماینده مجلس داشتیم، ما سردار مهرالله خان رو داشتیم که یکی از چهره‌های با نفوذ و مردمی منطقه بوده. ما معلم شهید حمید گنگوزه‌ای رو داشتیم که یکی از تیره‌های ریگی هستش. ما 32 تیره داریم در فقط طایفه ریگی. من اینها رو دارم برای بیننده‌های عزیز دارم میگم که بدونن پیشینه ریگی یعنی چی. خیلی خوب و چقدر خوب دارم ما قهرمان بوکس داریم، ما فوتبالیست داریم و خیلی خیلی چیزا. خب یکی از مفاخر استان و فکر می‌کنم از قوم محترم در واقع حالا بلوچ و ریگی، آقای عبدالرحمن حواشی روی خط تماس با استودیوی سلام صبح بخیر هستن. ایشون شاعرن و می‌خوایم که در واقع از اشعار نغزشون استفاده کنیم. سلام عرض می‌کنم آقای حواشی. ارتباط برقرار نیست هنوز؟ آقا وای حسین سلام چاکری آقای حسین آقا مخلصی من بیام بذار آقای ریگی یه دقیقه بیاید اینجا. آره ریگی شما هم تشریف بیارید. من اجازه گرفتم گفتم میشه، چون چقدر خوشگله میگن هیچی شبیه صداقت نیست. من لباسو که پوشیدم قلمبه بعد گفتم بچا کت و روش بپوشم ایراد نداره. گفتن نه، در مجامع رسمی مثلا تو مجلس لباس بلوچی رو که میپوشن کت هم اشکال نداره روش بپوشید. خیلی خوب، خیلی متشکرم. آره و خیلی هم راحت و خوبه. بیشتر به شما میاد. من کیف کردم قشنگ، خیلی هم راحت و خنکه. مخصوصا بریم یه بخشی رو ببینیم. وایسید تو عکس یادگاریمون رو بگیریم همینجا روی صحنه. آره همینجا عکس یادگاریمون رو با بگیریم، شما یه بخشی رو ببینید ما برمیگردیم. خیلی متشکرم. سعید داشت همینجوری هماهنگ میکرد با آقای ریگی که بتونیم یه برنامه باحالتری رو داشته باشیم، چون وقتمون بسیار اندکه. فکر میکنم ارتباطمون با جناب آقای حواشی شاعر و هنرمند بلوچ برقرار هست. آقای حواشی سلام، صبح شما بخیر. صداتون ما میشنویم، ما ارتباط برقرار. سلام، صبحتون بخیر. خب نمیشتم. آره فکر می‌کنم یه چالشی رو فکر می‌کنم بخواید دربارش صحبت کنیم. آره من عجله دارم، یعنی ذوق دارم که راجع به این چالش صحبت بکنیم. ما خلاصه چالش بطری و نمیدونم چالش آبیخ و هر چی که چالش‌های منو مسخره می‌کنی دیگه. دیروز چقدر ویدیو پخش شد چالش می‌کنی. همین دقیقاً می‌خواستم بگم که حالا با البته خوبه بالاخره بعضی از چالش‌ها فراگیره و ما هم انجام میدیم، ولی شما گفتید راجع به یه چالشی می‌خواید صحبت بکنید. و این اتفاقاتی که اخیراً افتاده راجع به حالت طایفه ریگی و اینا و استان سیستان بلوچستان، من چالش فامیل می‌خواستم راه بندازیم. یعنی اینکه ما بیایم راجع به فامیلمون سرچ بکنیم، ببینیم فامیلمون چه قدمتی داره. یعنی حداقل به این برسیم که خودمون رو بیشتر بشناسیم. من خودم دیشب که داشتم سرچ می‌کردم به یه چیزای به آدمای جدید رسیدم. واقعا اینکه ما بتونیم راجع به فامیلمون، یعنی بیایم پیشینه و حالا شجره‌نامه فامیلامون رو پیدا بکنیم و حتی تو این فضاهای مجازی بذاریم. یعنی این اتفاق اگه بیفته قطعا دیگه کسی که ریگی رو نمیشناسه، یعنی طایفه ریگی رو نمیشناسه،
درست آقای ریگی خیلی کار جالبیه ها، یعنی راجع به قوممون، راجع به اسم فامیلمون تحقیق بکنیم و اون یه قدری در حد چکیده مثلا یه توییت یا یه مثلا صفحه اینستاگرام منتشر بکنیم، خیلی کمک میکنه که اصلا همدیگر رو بشناسیم. آقای حواشی گفتن اومدن روی خط. سلام علیکم. حالتون چطوره؟ خوبین؟ الحمدلله، زنده باشین. خیلی خوش آمدید. خدمت شما و همه بینندگان عزیز. زنده باشین. حسین جان صحبت می‌کنین با آقای حواشی؟ اختیار داریم. ما می‌خواستیم که یکی از شعرهای خوشگلشون آقای حواشی بزرگوار برامون بخونن، لذت ببریم. توی فاصله آقای ریگی فکر کنن که دو تا حرکت آیینی قوم بلوچ میتونیم به من یاد بدید تا این لباس طلب با هم بزنیم یا نه؟ آقای حواشی ما میشنویم و لذت میبریم. بفرمایید. خواهش میکنم. ببخشید من چون دم دستم یکی از شعرهام که بولی موضوع پیش اومده بود برای مرزبانان عزیز کشورمون در استان و همزمانیش با انتخاباتی بود، یه شعری نوشته بودم که تو مطبوعات و کتابم هم چاپ شده. بفرمایید. تقدیم میکنم به همه مرزبانان شهید وطنمون. تو موقعیت گفته بودم در مرز وطن ستاد دیگر زده‌اند، با قول و عمل عیار باور زده‌اند، تبلیغ ستادشان سخنرانی نیست، کمپین و میتینگ و حرف و مهمانی نیست، هر وعده که داده‌اند عمل شد به وفا، در راه عمل وجود خود کرده فدا، رنگ گل سرخ لاله شد رنگ ستاد، پرواز کبوترانه آورده بیاد، ای مرد شرف شهید مرزبانی خاک، گل گل کفن ای مسافر عاشق پاک، چون با رجل سیاسی اثبات شدید، پیروز تمام انتخابات شدید، آن کار شما نهایت مهر و وفاست، ایران همه رأیشان به صندوق شماست، شد شعر تر حواشی این گونه تمام، در ذهن وطن نام شما زنده مدام. آقا باریکلا. همه شهیدان مرزبانی کشور ما سلامت بشین. آقای حواشی شما تخلصتون هم با فامیلیتون یکیه درسته؟ بله کارمون راحت. خیلی لذت بردیم هم از لهجه خوشگلتون، هم از شعر زیباتون و هم از اینکه به بهترین کسی که میشد تقدیم کردید. من خواهش می‌کنم آقای حواشی رو تشویق بکنید. ممنونم از شما که روی خط با ما بودید. حدود 1 دقیقه سه جون فرصت زنده باشی. آره 1 دقیقه وقت داریم. من سوال خیلی ازتون داشتم ولی یه ذره راجع به سینما صحبت کنید و معرفی جاذبه‌های استان. عرضم بزرگ من خیلی خلاصه راجع به 2-3 تا مطلب صحبت کنم. ما اولین مرزبان معاصر رو داریم که قدمت 300-400 ساله داره. حمل جیهند کلمتی، حمل پسر جیهند از منطقه کلمت. این در برابر پرتغالیا وایستاد در 400 سال پیش. خب این اولین مرزبان معاصرمون هستش دیگه که به نوعی حالا در تاریخ وجود داره. ما رستم رو داریم، ما خیلی اتفاقات، ما هامون رو داریم، ما تفتان رو داریم، ما خیلی اتفاقات داریم. ما توی انتخابات دوره قبل بالاترین آمار مشارکت زنان رو در انتخابات داشتیم. ما یک روستا داریم که تو اون روستا 3 تا صندلی برای شورای روستا هست و یک دهیار، هر 4 تا این صندلی‌ها رو خانم‌ها گرفتن. این جایگاه زن در جامعه سیستان و بلوچستانه. اینا چرا تصویر کشیده نمیشه؟ این همون داستان اولیه که گفتم خانواده‌ای هست. اینها باید به تصویر کشیده بشه. حمل، رستم، تفتان، نمیدونم، مهربانی مردم باید به تصویر کشیده بشه. زنانی که دارن اینطوری کار میکنن، با این مشقت دارن کار اجتماعی میکنن، باید به تصویر کشیده بشه. من اینجا جا داره، من خب خوشبختانه اولین فیلمساز سیستان بلوچستان هستم که مجوز کارگردان سینما رو گرفتم و انشالله امسال هم اولین فیلم سینماییمون رو داریم راه میندازیم. من میخوام چند تا تشکر بکنم. میخوام بگم که اگر مسئولین دلسوز باشن چه اتفاقی میفته. ما یه استاندار فهیم داریم، آقای محبتی اومده پای کار، پای این فیلم، آقای عادل مزاری، آقای حسین مسکرانی و خیلی دوستان دیگه معاون سیاسیشون اومدن پای کار که این فیلم ساخته بشه و فتح بابی بشه برای فیلم های آینده که از بلوچستان واقعا با چهره درست ببینیم. خیلی ممنونم. اون ملودرامایی که توی کیش و دش ساخته میشه قشنگه که بیاد تو چابهار و ایرانشهر و زابل. ما هم به سهم خودمون تو برنامه سلام صبح بخیر الان تو گوشی به من گفتن که تصویر خوب اگه داشته باشید حاضریم که پخش بکنیم و خدمت عرض بکنم که از چالشتون هم ما رو باخبر کنید که هی راجبش اطلاع رسانی بکنید. زنده باشید. خیلی خوش اومدید. حرکت آیینی به من یاد نمیدی؟ حرکت آیینی خب خیلی حرکت‌های داریم. حالا انشالله یاد میدم که توی برنامه اینجا اجرا بکنیم. چون الان لباسمون هم سته قشنگ میتونستیم اجرا کنیم و خیلی خوبه. اصلا خیلی کیف میده. آره خیلی متشکرم از شما.